امروز میخوام مرغ مشهدی درست کنم. معروف به مرغ مشهدی، ولی من مدل ربیشو نمیخوام درست کنم، چون مشهدی دو تا مدل مرغ داره. یه مدلش اینه که با ربه، یه مدلش این مدلی که من دارم درست میکنم که با روغن و ادویه‌های خیلی پایه و ساده درست میشه. حالا خیلی افراد مختلف توی یوتیوب اینو آموزش دادن، مدل‌های مختلف، و همشون هم کارشون درست و خیلی هم خوش‌طعم درست میکنن. من امشب دارم مدل خودم درست میکنم که البته دوستانی که خوردن تعریف کردن، گفتن مثل رستوران‌های توی مشهده. حالا با توجه به تجربه آشپزی که دارم میخوام همین کار رو انجام بدم. چیزی که هستش اینه که خب اینجا چون مثل توی ایران چیز نداره، چی میگن، گاز، اجاق گازی که با، یعنی ما از اون مدل نمته داره، تو اون طبقه دیگه همون داشتیم ولی اینجا نه. اجاق گازمون الکتریکیه و موقعی که میخوایم اول داستان رو درست بکنیم که پیازا رو به عبارتی سرخش بکنیم و بذاریم به قولی یکم سبک بشه، من تاوم رو میذارم روی آخرین درجه گاز برقی که گرم بشه. تفاوت معمولا اون هر شعله، یعنی هر شماره این گاز با شماره بعدیش 40 تا 50 درجه سانتیگراده. و یه نکته که وجود داره وقتی تنظیمش میکنید روی درجه آخرش، یعنی الان این رو 3، من میذارم روی 6، یه مقدار از 6 هم رد میکنم، یعنی همینطوری به صورت مداوم این داغ میشه و درجه ثابت نمیمونه که مثلا بگم ضریبش رو در نظر بگیریم 6 ضرب در نمیدونم 40 درجه میشه 240 درجه، از اون یه مقدار بیشتر میشه برای که اولش تاوامون کامل داغ. حالا توی این استپ کاری که میکنم که خیلی شاید اینو نخوام رعایت بکنم، ولی اصل داستان یکی چیز مهمش اینه که باید پر روغن باشه، روغن آفتابگردون باید بریزید که ته تابتون کامل پر روغن آفتابگردون بشه تا زمانی که شما مرغ توش میچینید هم این مرغتون توی روغن باشه. حالا یه نکته که وجود داره که باز یه سری نمیدونن اینه که شما زمانی که به عبارتی اون مرغ رو میندازین توی اون روغن در کنار اون پیازی که میخواد بپزه، خیلی نمیدونن که شما مثلا آبو که میذاری جوش بیاد میریزی توی روغنی که خیلی داغه، دقیقا همون عملکرد چیزو داره، همون عملکرد روغن داغو داره دیگه، چون درجه حرارتش یکیه و آب و روغن که با هم قاطی که نمیشه، اون ساختار رو حفظ میکنه و شما انگار تمام اون تابت همون وضعیت روغنی رو داره و این کامل سرخ میشه. امروز رفتیم خرید کردیم یه سری چیزا و سیری که خریدیم سیر بسته‌ای، متاسفانه سیر خوبی در نیومد. البته از این چی میگن به این گروش؟ بزن کامل میگن یک پیشی سیر، یه گل سیر، 3-4 دونش خراب شده بود ولی بقیهش سالم بود که من دارم مدل تنبلا با دستم میکنم. خیلی دوست ندارم، میگن نمیدونم دستم بوی سیر میگیره و فلان اینا، خیلی من راستوها به این چیزا اهمیت نمیدم. حالا با دستم مثل بیشتر میکنم، حالا اونم با ضربه زدن با چاقو روی اون میشه این کار رو انجام بده. من چاقو معمولی هم برای شما، چاقوی حرفه‌ای‌تر هم اونجا دارم که شاید مهم نیست، با چاقوی معمولی هم این کار رو دارم انجام میدم. یه کار دیگه هم که میکنید که پیازتون کامل جدا بشه، این ته پیاز رو در میارید، سر پیاز هم در بیارید که عالی، برای که موقعی که خوردش میکنید
راحت همش از هم جدا بشه. و نکته که وجود داره که نمیخواد خیلی کار هیجان انگیز بکنه. درسته این استاندارد اینه که شما چستتون رو بزنید اون قسمت پشتی اون چیزی که میخواین خورد کنید و دستتون خم کنید و این زاویه صاف رو بگیره و این کم کم اینو هول بده جلو و دستتون بیاد عقب. ولی خیلی نمیخواد حرکات جانگولر انجام بدید. مهم اینه که اون خورد کردنتون تقریبا یه دست باشه که موادتون نسوزه و بتونی خیلی راحت اون رو سرخ کنید. من یه خورده درجهش رو کم کنم چون مشخصه که خیلی داغ شده. بذارید. بله. برای که اینو سرخ کنیم اینا رو بهش اضافه میکنیم و حالا بعد میکشم یه مقدار اینجا جلو که دوربین کامل اونو بگیره. من که سی رو اصلا الان من بهش اضافه نمی کنم به این دلیل که نمیخوام سیرم بسوزه کنار اون پیازا. و یکی از نکات خیلی مهم این مدل غذا اینه که شما تا میتونین، یعنی البته اگه پیازخور هستید که خیلی بهتر، شما پیازخورین و اصلا بعدم نمیاد از اون بوی پیاز، هرچی بیشتر باشه پیازتون و سیرتون غذاتون به قول خودمون محشرتر میشه. اگر از ایران هم دارید این ویدیو رو میبینید بعد به من بگید که قیمت مثلا 2 بسته رون مرغ، حالا من 2 بسته رون مرغ اون قسمت بالاش رو بکنم باید با اون باشه، ولی من خودم خیلی کلا اول اصلا رون باز نیستم، خیلی رون دوست ندارم. و نکته دیگه اینه که اون تیکه‌ای که بالای رون دارم کلا خیلی بهش علاقه ای ندارم، برای همین زیاد نمیگیرم مگر اینکه مهمون باشه که بخوام بگیرم. من الان از این بسته مرغی که گرفتم بذاریم چند تا دونه داره، 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 و 7 این بستش داره. آره 7 این بستش داره. و این که هم 1 و 2 و 3 و 4 و 5 و 6 تا 6 تا هم این بستش داره. تقریبا با هم دیگه شده 1 کیلو و 800 گرم رون مرغ گرفتم من که همشو میخوام درست کنم. میگم هر چقدر شما دوست داشته باشی میتونی مقدار این صدای وینگی وینگی هم که میشنم این صدای دخترمونه کیت کت، همیشه سر صدا میکنه و حضورش اعلام میکنه. و اینکه من اینجا حالا یه مقدار نمک تنگ دریا میریزم. هرچی شور هم باشه، شور مزه تر، این خوش نمک هم باشه غذاتون، برای اینکه بخواید حالا با غذای دیگه هم اضافهش کنید کنار برنج یا مثلا بانون یا هر چیزی جذاب‌ترش میکنه. مقداری که استفاده میکنم خود من یه قاشق تقریبا غذاخوریه، مقدار اون نمکش کم نیست برای این حجم، چون اون که باید خوش نمک باشه به عبارتی که به مرغمون طعم بده. شاید من پرحرفی کردم، این هم میگن نزن ولی من میزنم، دوست دارم، شما هم دوست داری بزن. اون فلفل رو یه قاشق چایخوری 1.5 میریزم. بعد دوستایی که منو میشناسن میدونن که من خیلی فلفل تند دوست دارم. این خیلی فلفل خیلی خیلی تنده، شما میتونید فلفل تند رو اضافه نکنید، ولی این فلفل تندی که من میگیرم هم رنگ خوبی داره هم خیلی طعم خوبی میده. یه نکته خیلی مهم اینه که زردچوبه خیلی مهمه. زردچوبه که میریزین کم نریزین زردچوبه رو، برای که رنگ میگیره این به عبارتی پیازمون و در کنارش هم مرغمون رنگ میگیره. خب
من زردچوبه میذارم، یه مقداری که این پیازمون آب انداخت و یه خورده طلایی تر شد، اون موقع زردچوبه رو اضافه میکنم. تا اون موقع فعلا من دوباره اومدم. الان کاری که میخوام بکنم اینه که زردچوبه رو به این پیازامون که یه مقدار سبک شده اضافه کنم. اگه نکنید قاشق چایخوری خیلی سرپر، تقریبا 2 تا دارم میریزم که فکر کنم میشه قاشق اون که دیگه که نمیدونم اسمش چیه. چی؟ مرباخوری. آره قاشق مرباخوری اسمش یادم. قاشق مرباخوری 1.5 قاشق مرباخوری تقریبا میشه. سعی کنید زردچوبه‌تون رو توی روغنتون تفت بدین اون وسط تا بهتون که رنگش باز بشه و این رو به همه این پیازتون به عبارتی اضافه کنید. خب حالا کاری که میکنیم سیرامون اضافه میکنیم بهش. در تاور میشه من بدیم، یه نفرم باید پیدا کنید در تاور بهتون بده. در تاور از آسمون یه اومد. آها اینم چیزه، اینم آب چی میشه؟ معدنی، مینرال واتر گاز داره. جای شما خالی. این بستگی داره که چقدر شما خودتون سیر و پیاز رو دوست دارید. و اینکه اصلا مهم نیست موقعی که تو غذا شما میخواید سیر اضافه کنید حتما با پوست یا بی پوست باشه. اگر تمیزه میتونید همینطوری لهش کنین، با پوست هم بریزید. اگر هم میخواید که جداش کنید، دیدید با این فشار دادنه یک کوچولو این، حالا این یه خود لجبازه، این پوست سیرتون یک کوچولو راحت‌تر جدا میشه. الان که من این زردچوب و این چند تا دونه سیرم اضافه کردم، قشنگ بوی پایه غذا باز شده. جای شما خیلی خالی. و میریم که رونا رو اضافه کنیم. حالا من موقعی که دارم اضافه میکنم میشمارم که این چجوری، و اینکه شما هم به من بگید حالا تو هر کشوری که هستی، چون من برای افرادی که غیر فارسی زبانن در اصل ویدیو میگیرم، من سابتایتل میذارم برای کسایی که انگلیسی زبانن. به من بگید که 1 کیلو و 800 گرم مرغ تقریبا تو کشور شما قیمتش چقدر میشه. از ایرانید برای من بذارید یا از هر جای دیگه دنیا هستین بذارید که بتونم مقایسه کنم. خب این سیر رو اضافه کردم. حالا میرم سراغ مرغا که میخوام اضافهشون کنم. و حتما اینو بدونید که مرغ رو اصلا قبل از این که بخواید بپزید به هیچ عنوان نشورید، به دلیل اینکه ویروس سالمونلا رو توی محیط که هستید پخش میکنه. و حالا میتونید در مورد سالمونلا تحقیق کنید، حالا اینکه چقدر جایی که ازش خرید میکنید معتبر و تمیزه و این داستانا، باز اون یک چیز کاملا جداست. من اینا رو اینطوری کنار هم میچینم که فکر کنم تو این تابه من تمام مرغایی که دارم جا نشن، ولی تا جایی که جا بشه رو میشینم. حالا میام درستش میکنم چند دسته دیگه. بذار اینا رو بردم بیدم اینجا. خب اینو یکم بکشمش سمت خودم دوره و ببینیم وضعیت چطور میشه. و این رو دقت داشته باشید که کلا در این پروسه تا این لحظه داشتیم پیش میرفتیم با هم، من درجه گازم روی آخرین شعله‌اش بوده و بعد از این که میخوام در اینو ببندم، اونجاست که یه خود درجهش رو کمتر میکنم. فکر کنم دیگه جا نداره. نه
چند تا شد؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بقیه‌اش هم مسئله نمی‌کنم برای یه تایم دیگه. اگر هم از ویدیوهای اینجوری خوشتون اومد حتما کامنت کنید، لایک و سابسکرایب بکنید از این چیزایی که میگن که بازم از این ویدیوها بذارم. خیلی مدل ویلاگیه، خیلی مدل عجیب غریب، من ضبط نمی‌کنم. درش می‌بندیم، میذاریم از الان حداقل نیم ساعت تا 40 دقیقه با هم درجه حرارت 6 میذارمش روی 5 که میشه حدوداً 180 تا 200 درجه سانتیگراد بپزه. البته این رو بهتون بگم، من یک تایمی الان یک پاز میکنم، آبو میذارم جوش بیاد، به این آب جوش هم اضافه میکنم. دوباره هم برگشتم، آب جوش اومده، از اون موقع فکر میکنم یک 10 دقیقه گذشته. من بهش این مقدار کمی آب جوش هم اضافه میکنم که تقریبا نصفه، یکم بیشتر خود اون رون مرغ آب جوشه باشه. درجهش هم یکم بیشتر میکنم، بین 5 و 6 گذاشتم. دیگه از الان میذارم حداقل 40 دقیقه با هم درجه بین 5 و 6 کامل بپزه. بعد از اون درجهشو میذارم روی 5 و میذارم 1 ساعت بعد هم با همون وضعیت برای خودش بپزه. خب اومدم که نشون بدم چطوری وضعیت. با همون درجه که بود بین 5 و 6 یا روی 6 فرق نمیکنه، چون در تاپنت بسته است کلا. میذارم اینطوری برای خودش بپزه، همینطوری جا میفته. اگر دوست داشته باشید میتونید یه دونه برگ بو هم بهش اضافه کنید، وگرنه خیلی فرقی نمیکنه. خب چون من خودم فلفل دوست دارم، حالا میتونید اضافه کنید، میتونید اضافه نکنید. از اون موقع تقریبا یه نیم ساعتی گذشته و به عبارتی مرغمون در حال پختنه با این توی آب و روغن و پیاز و ادویجات و سیر و این داستانا. من یه دونه فلفل سبز نشون میدم، فلفل سبز رو دارم تیکه بالاش رو در میارم، اون تیکه که توی نزدیک اون قسمت کلاه که فلفله که تخم فلفل میاد زیاده توش، اون تیکه‌ش رو دارم خالی میکنم که به عبارتی اون تخمای فلفل توش نباشه خیلی، با اینکه حالا خیلی هم ما خودمون با اون مشکلی نداریم. به مرغمون اضافه کنم، این توش رو تقریبا خالی کردم. به مرغمون اضافه کنم برای که برای این نسبت به اون علاقه که دارم. مثلا بقیه اینو ممکنه دوست نداشته باشن ولی برام فرق نمیکنه، خوشمزه است، اضافهش میکنم. برای اینکه لزوما این فلفل خیلی نمیخوایم ریز باشه، مثلا صرفا برای اینکه هم خیلی طعم خوبی میده به مرغتون، همین که جذابه دیگه. یه سری هم هستن توی محلات و مثلا من دیدم میان چیز میکنن، هویج درشت خوب چه بهش اضافه میکنن. اینو میذارم توی همین که در ادامه بپزه. هرچی بیشتر این بپزه اون مرغتون بیشتر جا میفته و خوشمزه و جذابتر میشه. فکر میکنم از دید من این 1-2 ساعت دیگه راحت جا داره که بپزه با همین وضعیت که داره. میتونین اگر از اون طعمش نمیخواین مطمئن شین، یک کوچولو از اون آب مرغتون بچشین، همین آب خوراکی که دارید، بعد یکم شور باشه، از حالت عادی و شورتر باشه. دوست دارید بذارید دیگه جا بیفته تا ساعت، اگه بخواید مثلا بیشتر از 1-2 ساعت بذارید بپزه، درجهش رو کمتر میکنم. کاری که من کردم بین 4 و 5 گذاشتمش الان و میذارم من خودش 1-2 ساعت بپزه و تمام. خب الان الان حدود 1 ساعت و نیم از اینکه روی درجه بین 4 و 5 که میشه 120 تا 160 درجه سانتیگراد بوده و روشن بوده میگذره و میخوام ببینیم الان چطوری شده.
میشه بیا جلوتر، بیا جلوتر، بیا جلو ها. اسیستنت هم داره کمکم میکنه. نگاه کن این کلا پخته. آب مرغم خیلی کم ولی اصلا نمیسوزه، یعنی هیچ اتفاقی برای سوختن شده نمیفته. نگاه کنین الان من اصلا قاشقو این بالا قاشقو بگیریم، بالا رو بگیر. دستم چجوری گرفتم؟ قاشقو اینجوری گرفتم. خب اینو میارم توی مرغ، اینجوری میکنم میره کامل تو این مرغ. این برای نگاه کنین این کامل پخته، نرمه. نه اصلا قاشق من خورد بهش مرغ افتاد. یعنی اگر بردارم یکی از اینا اصلا میفته پایین. این کلا مرغ پخته و طعمش هم خوبه. خودم میچشم، جای شما خالی. همه چی نظر من عالیه. آب مرغم داره. حالا من فردا میخوام زرش پلو با مرغ درست کنم. از همین مرغ استفاده میکنم. بهتون یاد میدم که چطور میتونین زرشک رو آماده بکنین و بخورین. با قاشق خداحافظی میکنم بهتون. خداحافظ.